تستوسترون چطور میتونید به صورت طبیعی و پایدار سطحش رو توی بدن بالا نگه دارید؟ نه فقط برای انرژی یا توان جنسی بیشتر، بلکه برای حال خوب، تمرکز بالا و اون اقتدار مردونه که برای رسیدن بهش این هورمون نقش حیاتی داره. درود به همگی. فرشید جلیلیان هستم و اینجا کلاس 101 102 نمیتونم ترکیبی از دو کلاسه، چرا که این بالانس هورمونی هم روی ذهن و هم روی جسم اثر داره. در این قسمت سعی میکنم این مسائل رو مرور بکنم که چه مواردی سلامت هورمونی ما مردان رو در تمامی سنین مشخص میکنه، چه رژیم غذایی به تنظیم هورمون‌های ما کمک میکنه یا چه فعالیت‌های ورزشی برای این هدف خوبه. از طرفی سیگار، الکل، گل و سنبل چه اثری داره، کرون و خودارضایی چه اثری داره و در آخر مکملی هست برای مردتر شدن. همه اینها در این قسمت. اما قبل از اینکه شروع کنم چند نکته کوچیک بیارم. منابع همیشه در توضیحات خواهند بود، خودتون هم تحقیق بکنید. این یک. دو، توی پلتفرم های دیگه هم هستم مثل اینستاگرام، ولی توصیه میکنم که کانال تلگرام رو برای آخرین اخبار و ارتباط گرفتن دنبال بکنید. و نکته آخر، به کانال دوم من در یوتیوب هم سری بزنید. بیشتر از تجربیات خودم هست، توسعه فردی و روابط سالمتر. اینجا اونجا هر جا شد با کامنت، لایک و به اشتراک گذاری حمایت کنید. دمتون گرم. بریم سراغ موضوع اصلی. تستوسترون یکی از اصلی ترین هورمون های مردانه است که نقش کلیدی در میل جنسی، انرژی، خلق و خو، عضله سازی، حتی سلامت استخوان ها داره. سطح پایین اون میتونه باعث کاهش میل جنسی بشه، باعث افسردگی بشه، افزایش چربی بدن، کاهش انرژی کلی شما و همینطور مود بد. باید بدونید که این تستوسترون بیشتر میتونه خیلی وقتها برای خانم‌ها هم چیز خوبی باشه، بهشون مود بهتری و انرژی بیشتری میده. پس شما خانم هم با دنبال کردن برخی از این نکاتی که در ادامه میارم میتونید به سلامت خودتون کمک بکنید. یه مسئله جالب اینه که ما خیلی وقتها فکر میکنیم باید تستوسترون رو هی تقویت کنیم و استروژن رو که هورمون زنانه هست هی سرکوب کنیم، که آقای هیوبرمن اعتقاد دارن که این کار اشتباه است. نه مردها باید سعی به سرکوب استروژن داشته باشن، نه خانمها باید به سرکوب تستوسترون. سبک زندگی درست داشته باشید، این نسبت خودش درست میشه. قاعدتاً استثناهایی هم حتما یه جایی پیدا میشه، ولی خب فعلا با این منبع دارم پیش میرم. راستی منبع اصلی این قسمت هم ویدیو آقای هیوبرمن به همراه دکتر جلت هست، لینکش رو در توضیحات میذارم، اگر دوست داشتید برید اون قسمت رو کامل ببینید. با مهمترین قسمت شروع بکنم. تستوسترون از سنین بلوغ که یه سری نکات خاص خودش رو داره برای پسر بچه‌های نوجوان. چه اگر خودتون دارید میبینید، چه اگر شما یه پدر مادر دارید میبینید، این نکات رو در نظر داشته باشید. نکات کلی هم که بعداً میارم ربطی به سن نداره، همه باید رعایت کنیم. برای سن بلوغ داشتن تنوع غذایی سالم فوق‌العاده اهمیت داره. مصرف پروتئین کافی و لبنیات سالم میتونه که یه نوع هورمون IGF-1 که یه هورمون رشد هست رو به شدت تقویت بکنه تا فرد به اوج پتانسیل رشد خودش برسه. برای قد خیلی سوال میپرسن و کامنت میذارن. این نکته رو داشته باشید برای نوجوان‌ها. در مورد ورزش نکته خوبی اشاره کردن که برای منم همیشه سوال بود در گذشته. بدنسازی هیچ اثر بدی روی قد نوجوان‌ها نداره، خودش به ذات نداره، اما اگر تغذیه درست نباشه یا مثلا برید به سمت افزایش وزن سریع، به اصطلاح dirty bulking، که فرد هر چی دم دستش میاد میخوره فقط به صرف مصرف بیشتر کالری تا حجم بگیره، قطعاً دچار مشکل میشید و قد میسوزه، چرا که با این کار دارید به تستوسترون خودتون آسیب میزنید. متاسفانه این رفتار رو نه تنها نوجوانهایی که سریع میخوان حجم بگیرن، بلکه بزرگسالها هم گاهی انجام میدن. با خوردن هر غذایی به درد نخوری میخوان سریع حجم بگیرن که در آخر اثر خیلی بدی روی تستوسترون خودشون میذارن. منم اعتراف میکنم که توی نوجوانی که تازه شروع کرده بودم به بدنسازی این کار رو میکردم، چرا تو اون سن یک تصور بدی ما داریم که حجم بیشتر بهتر. اصلا مهم نیست این حجم بیشتر چطوری میاد، به چه شکلی داره رو بدن ما اثر میذاره، همش مدام دنبال حجم بیشتر و بیشتر و بیشتر هستیم که متاسفانه اثرات خیلی بدی داره.
بریم سراغ رژیم‌های غذایی مناسب که متاسفانه خیلی ها نادیده میگیرن توی سنین پایین و بالاخره دیر یا زود اون اثر بدش رو میبینن. رژیم غذایی شما میتونه بزرگترین تقویت کننده یا تخریب کننده تستوسترون باشه. مثلا چربی‌های سالم مثل آووکادو، تخم مرغ، روغن زیتون یا ماهی‌های چرب که سرشار از امگا 3 هستند. اینها برای تولید تستوسترون ضروری هستند. بدن شما به اون کلسترول‌های خوب نیاز داره تا بتونه هورمون‌های جنسی بسازه. یعنی اگر توی رژیمتون اومدین همه چربی‌ها رو حذف کردید، احتمالاً دارید به ضرر خودتون کار میکنید. پروتئین کافی هم نقش خیلی مهمی داره، نه فقط برای ساخت عضله بلکه برای تعادل قند خون. وقتی قند خون مدام بالا بره با سرعت زیادی، کورتیزول هم بالا میره و پشت بندش تستوسترون پایین میاد. مصرف پروتئین، اونم به صورت غذا، میتونه سرعت بالا رفتن قند خون رو کند کنه، چون هضم این غذاها مقداری کند هست. بعد میرسیم به کربوهیدرات‌های خوب. برنج قهوه‌ای، مخصوصا سیب زمینی شیرین، نون سبوسدار، اینها کمک میکنن بدنتون استرس کمتری رو تجربه کنه، مخصوصا اگر ورزش میکنید، چون کربوهیدرات‌ها باعث کاهش کورتیزول بعد تمرین تا حدودی میشن و این یعنی فضای بهتر برای رشد و تولید هورمون‌ها. در کل برید به سمت کربوهیدرات‌های پیچیده و اما ساده ها رو به کل حذف بکنید که هیچ خیری ندارند. قطعاً فیبر، میوه و سبزیجات هم توی لیست هست، مخصوصاً برای دفع استروژن اضافی از بدن. اگر سطح استروژن بالا باشه، خب تستوسترون شما مقداری سرکوب میشه. برای انتخاب میوه مناسب هم همیشه فیبر بالا رو در اولویت قرار بدید. این فیبر برای باکتری‌های روده هم خوبه که نکته بعدی هست، یعنی سلامت روده. باید با مصرف پروبیوتیک ها، غذاهای تخمیری همینطور به روده کمک کرد، چرا که هر چقدر هم تغذیه شما خوب باشه، اگر نتونید جذبش بکنید اون مواد غذایی رو، هیچ فایده‌ای نداره. در آخر هم میرسیم به شکر، مثل همیشه دشمن اصلی. مصرف زیاد قند باعث مقاومت به انسولین میشه و چربی‌های اضافه مخصوصا در ناحیه شکم به وجود میاد که در آخر مستقیما باعث کاهش تستوسترون میشه. از طرفی این تیکه رو نظر منه، شکر رو من یک ماده اعتیادآور میبینم که مثل بقیه مواد مختلف اعتیادآور در آخر برای تعادل هورمونی ما مضر هستند، چرا که کنترل مصرفشون در میزان کم کار خیلی سختیه. پس اگر اصلا مصرف نشه، خیلی کار رو برای ما راحت‌تر میکنه. اگر تا اینجا براتون مفید بود، یه لطفی به من بکنید و این دکمه سابسکرایب رو که یه جاهای این پایین هست بزنید. کلی قسمت توی کانال هست که میتونید استفاده بکنید و کلی قسمت هم تو تنوره که در آینده میرسه دستتون. خب چه ورزش‌هایی برای تنظیم تستوسترون خوبه؟ قاعدتاً ورزش یکی از قوی‌ترین ابزارهاییه که میتونید برای افزایش طبیعی تستوسترون استفاده بکنید، ولی نه هر ورزشی و نه به هر شکلی. ورزش‌های مقاومتی مثل وزن زدن، اسکات، شنای سوئدی یا هر تمرین قدرتی دیگه‌ای که باعث قیافه شما این شکلی شه، تأثیر مستقیم روی سطح تستوسترون داره. وقتی عضله درگیر میشه که بدن شما این پیامو دریافت میکنه که باید قوی تر بشم، به عبارتی نیاز به قوی تر شدن برای شما ایجاد میشه، بدن میره سراغ ساخت عضله بیشتر و برای این کار خب تستوسترون بیشتری هم تولید میکنه. این نیاز رو همیشه خاطرتون باشه، در هر زمینه‌ای باید نیازش رو برای خودتون یا ایجاد کنید یا پیدا کنید تا بتونید رشد یا حرکتی بکنید. اینم باز پرانتزی از خودم. یه نکته مهم، تمرین زیاد یا بیش از حد شدید نتیجه معکوس داره. یعنی چی؟ یعنی اگر هر روز دارید تمرین سنگین میکنید، مخصوصا بیشتر از 1 ساعت، احتمالاً دارید تستوسترونتون رو هم میسوزونید، چون بدن وارد فاز استرس مزمن میشه و کورتیزول بالا باقی میمونه که خودش دشمن اصلی تستوسترون هست. بهترین حالت چیه؟ 3 تا 4 جلسه تمرین قدرتی در هفته با تمرکز روی فرم صحیح و استراحت مناسب بین ست‌ها که کورتیزول پایین بیاد و کنارش 2 تا 3 بار پیاده روی یا کاردیو سبک، مثلا دویدن آهسته یا دوچرخه سواری یا هر چیزی که باش عشق میکنید. این شکلی سیستم هورمونیتون متعادل باقی میمونه. بنا به تجربه من سیستم خوبیه. منم 4 روز در هفته دست به وزنم و اون
2 روز رو میام خیلی کوتاه میدوم، تناب میزنم، اون هم باز به صورت ست. یک روز هم با دویدن طولانی سر میشه، بالای 10 کیلومتر، یا دوچرخه سواری طولانی بالای مثلا 30 کیلومتر. خیلی نیست ولی خب برای من خوبه. دویدن های طولانی هم قطعا هر هفته نیست. یه نکته حرفه‌ای خیلی مهم هم از قسمت‌های قبل بیارم. ورزش به فرض که اول صبح باشه نباید اونقدری سنگین باشه که بعدش بیهوش بشید یا برای بقیه روز خسته و داغون باشید. شاید هر از گاهی این مدل تمرین بد نباشه، اما اگر روتین شما این شد، یعنی دارید به خودتون با کورتیزول بیش از حد آسیب میزنید. پس ورزش خوب شما رو سرحال میکنه و اما ورزش بد شما رو بد اخلاق و خواب‌آلود میکنه. پرانتز باز کنم، بازم همین رو میتونید برای صبحونه هم قانون قرار بدید. یه نکته هم از جای دیگه بیارم و بریم سراغ مورد بعد، یعنی خواب. ورزش های سنگین رو بهتر آخر روز نذارید، چرا که با بالا رفتن کورتیزول خواب شب شما دیگه خیلی ایدئال نخواهد بود. بیهوش میشید از خستگی، اما یا نصف شب بیدار میشید یا خواب سبکی رو تجربه میکنید که جالب نیست. علتش رو هم در قسمت‌های مختلفی گفتم. وقتی با کورتیزول بالا بخوابید، بدن فکر میکنه که یک خطری تهدیدش میکنه، پس نمیذاره عمیق بخوابید که بتونه در صورت لزوم شما رو بیدار کنه برای فرار از مثلا آقا خرسه. متاسفانه اگر درست نخوابید، هر کار دیگه‌ای هم بکنید فایده‌ای نداره. در مورد خواب چند نکته دیگه هم میتونم بیارم. تستوسترون موقع خواب عمیق ساخته میشه، نه وقت بیداری، زمانی که کورتیزول در پایین ترین سطح ممکن خودش قرار داره. و البته و خیلی جالب که بیشتر ترشح تستوسترون توی همون ساعتهای اولیه شب اتفاق میفته. یعنی اگر تا دیر وقت بیدارید با موبایل یا سریال، بعدم 5-6 ساعت میخوابید، عملاً دارید بدنتون رو از مهمترین زمان تولید هورمونش محروم میکنید. و نکته مهمتر، کمخوابی فقط سطح تستوسترون رو پایین نمیاره، باعث افزایش کورتیزول هم میشه. کورتیزول بالا یعنی نابودی انگیزه، میل جنسی پایین، عضله‌سازی ضعیف و حتی چاقی شکمی. بعد همین کورتیزول بالاتر خواب شب‌های بعد رو خراب میکنه و این چرخه، یعنی کورتیزول بالاتر، خواب بعد کورتیزول بالاتر، هی خودش رو تشدید میکنه. تستوسترون هم این وسط هی بنده خدا کتک میخوره. حالا راه حل چیه؟ سعی کنید هر شب بین 7 تا 8 ساعت بخوابید. توی اتاق تاریکی، خنک، بدون نور آبی، موبایل، لپتاپ یا هر چیز دیگه‌ای رو حداقل 1 ساعت قبل از خواب کنار بذارید. از ظهر به بعد هم کافئین مصرف نکنید. تا جای ممکن ورزش‌های سخت رو به ابتدای روز بیارید. قسمت‌های مربوط به خواب رو هم ببینید، بهتون شدیداً کمک میکنه که یک ایده خوبی بگیرید در مورد این مسئله. لینک همگی رو توی توضیحات میذارم. اگر دنبال تستوسترون بالا هستید، باید بدونید که برخی عادت‌ها که متاسفانه در جامعه هم عادی شدن، آروم آروم میتونن بدنتون رو خراب کنن. 3 تاشون رو اینجا میارم: الکل، نیکوتین و ماریجوانا. مصرف الکل باعث افزایش استروژن در بدن شما میشه، مخصوصا وقتی که به شکل مداوم باشه و مخصوصا وقتی که آبجو باشه. هر بار که مصرف دارید، بدنتون رو دارید از ساخت تستوسترون دورتر میکنید. در آخر اون تعادل هورمونی به هم میخوره. علاوه بر اون، الکل باعث کاهش کیفیت خواب هم میشه. همونطور که قبلتر گفتم، خواب بعد یعنی تستوسترون پایینتر. بر اساس نظر ایشون، یعنی دکتر جلت، فقط 2 نوشیدنی در هفته قابل قبوله. بیشترش اما به مرور بدنتون رو از درون تخریب میکنه. ولی خب خیلی منابع زیادی هستن، همینطور خود دکتر هیوبرمن که همیشه اشاره میکنه الکل حتی یه ذره‌اش هم ضرر داره. بعدی نیکوتینه. چه سیگار چه ویپ رگ‌هاتون رو منقبض میکنه و گردش خون رو مختل. نتیجهش چیه؟ اکسیژن کمتر، خون رسانی ضعیفتر به اندام‌ها انجام میشه و البته کاهش تستوسترون. حتی اگر سیگار نمیکشید، آدامس‌های نیکوتین هم در دوزهای بالا به همون اندازه میتونن اون اثر رو بذارن. بازم نیکوتینه و فرقی نمیکنه. ماریجوانا مورد بعد هست. خیلی ها فکر میکنن چون طبیعیه ضرر نداره، اما مطالعات زیادی نشون دادن که مصرف مکرر ماریجوانا میتونه میل جنسی شما رو به شدت پایین بیاره.
اسپرم هاتون رو ضعیف کنه و حتی باعث افت انرژی باشه. THC که در این ماده هست باعث افزایش سطح پرولکتین میشه که خودش باعث کاهش تستوسترون میشه. پرولکتین ماده‌ایه که بعد از ارضاع شدن در بدن مرد بیشتر میشه تا نیازش رو به رابطه مجدد کمتر بکنه. ماریجوانا همین حس رو دقیقاً ایجاد میکنه و مرد رو به مرور تبدیل به یه کبریت بی خطر میکنه. چرا عادی شده؟ سوال عمیقیه که باید از خودتون بپرسید. کی از مرد بودن مردها خوشش نمیاد؟ حتما کامنت بذارید. آزمایشات دوره‌ای برای اینکه یه ایده‌ای به ما بدن که وضعیتمون چطوریه اهمیت خیلی زیادی دارن. قطعاً اگر که نوجوان هستید از 18 سالگی به بعد بیاید به صورت مرتب 6 ماهه 1 ساله آزمایش برید. اگر رد کردین خب از همین الان شروع بکنید دیگه. یه جورایی دیر شده ولی خب بازم بهتر از هیچیه. برای اینکه بفهمید به مرور زمان چه اتفاقی داره میفته این آزمایشات بهتون کمک میکنه. متاسفانه کمی اندازه‌گیری این مسئله سخته، چرا که برعکس خانم‌ها که هورمون‌هاشون روتین مشخصی داره، مرد اصلا روتین نداره و تستوسترونش میتونه به شدت بالا و پایین بشه به دلایل حتی مسخره‌ای. مثلا اگر تیم فوتبال مورد علاقتون ببره بالاتر میره، ببازه پایینتر میاد. طبیعتاً رابطه جنسی داشته باشید بالاتر میره، یا یهویی اگر سر همسرتون درد بگیره پایینتر میاد. کلاً با هر بردی در زندگی بالاتر میره این هورمون و با هر باختی پایینتر میاد. اینه که در هفته میتونه بارها بالا و پایین مختلفی رو تجربه بکنه. ولی در هر صورت آزمایش خون رو شما بدید، یک معیار خوب بهتون میده. شاید بد نباشه مودتون رو در روز آزمایش بنویسید و بعداً پشت جواب آزمایش یادداشت بکنید. اینم یه ایده تو پرانتز از من، شاید به درتون بخوره. بریم سراغ مکمل ها. اما همین اول بگم که مکمل ها چوب جادو نیستن. اگر خواب، تغذیه و ورزشتون خراب باشه هیچ پودری نمیتونه شما رو نجات بده. ولی اگر پایه رو درست چیدید بعضی مکمل ها واقعا میتونن کمک کننده باشن. ویتامین دی، روی، منیزیم، برون، اینا مکمل های پایه هستن و کمبودشون خیلی رایجه. کمبود ویتامین دی یا منیزیم مستقیما باعث افت تستوسترون میشه. این دوتا فوق‌العاده مهم هستن در بدن. اگر میخواین شروع بکنید بین تمام مواردی که قراره بگم از این دوتا شروع بکنید و شاید بشه گفت مهمترین بعد از اینها امگا 3 هست. چه با مصرف ماهی چه مکملش خیلی خیر و خاصیت داره برای بدن. برون هم میتونه باعث افزایش تستوسترون آزاد بشه که خیلی نقش مهمی داره. بعدی کراتینه، یکی از محدود مکمل هایی که اثرش روی عملکرد ورزشی ثابته. هم روی مغز هم تستوسترون اثر خوبی داره. کراتین میتونه سطح DHT رو بالا ببره که یکی از فرم های قوی تر تستوسترونه. دوز معمول 3 تا 5 گرم در روز هست. میتونه باعث ریزش مو هم بشه ولی اثرش زیاد نیست. L-کارنیتین، این مکمل هم از اون چیزاییه که هم روی انرژی عضلات اثر میذاره، هم میتونه گیرنده های اندروژن. چی میگی؟ این مکمل هم از اون چیزاییه که روی انرژی عضلات اثر داره، هم روی میزان تستوسترون. البته دوزش باید بالا باشه، 2 تا 4 گرم در روز تا تازه تاثیر بذاره. مورد بعد بتائین هست. اگر به کراتین جواب نمیدید به هر علتی که بعید میدونم برای کسی اینجوری باشه، ولی خب به هر حال این میتونه جایگزین خوبی باشه. هم به عضله سازی کمک میکنه، هم در مسیر ساخت تستوسترون نقش خیلی مهمی میتونه داشته باشه. بعدی تونگ کت علی، یک گیاهه که اثر قوی در افزایش تستوسترون داره، تستوسترون آزاد که همونیه که تو خون شما فعاله و واقعا کار میکنه. روی پرولاکتین هم اثر داره، اون رو پایین میاره که یک مزیت باز مهمه. دوز رایجش 300 تا 400 چی؟ 300 تا 400 میلی گرم در روزه. هم اسمش سخت بود، هم خدایی عدداش دیگه یادم رفت. بعدی از اون هم اسمش سخت‌تره. فدوجیا اگرستیس، این یکی هم یک گیاهیه که باعث افزایش هورمون LH میشه، همون هورمونی که به بیضه ها میگه تستوسترون بیشتری بسازید. ولی باید با احتیاط مصرف بشه، چون دوز بالاش یا مصرف مداومش ممکنه روی کبد یا بیضه اثر بدی بذاره.
پیشنهاد شده که 600 میلی گرم فقط 3 بار در هفته اونم استفاده بشه. نکته آخر مکمل ها رو هم بگم، این که مصرفشون بدون آزمایش یعنی تیر انداختن تو تاریکی. شما باید بدونید چی کم دارید، بعد اون رو هدف قرار بدید. پس همین مهمتر، مکمل ها باید بعد از تنظیم سبک زندگی بیان، نه قبلش. یه نکته کلی و جمع‌بندی. یه قانون بزرگ داریم و اون این که کورتیزول دائما بالا با تستوسترون جور در نمیاد. اینا برعکس هم دیگه هستن. کورتیزول همون هورمون استرس هست. استرس های زیاد اما کوتاه مدت خیلی اثر بدی ندارن روی تستوسترون که حتی میتونه ما رو سر حال تر بکنه و میزان این هورمون رو افزایش بده. اما استرس مزمن یا داشتن کورتیزول دائما بالا به شدت اثر منفی روی تستوسترون داره. این استرس مزمن میتونه و عموماً به استرس روحی برمیگرده. فشار کار، رابطه ناسالم، گاهی هم بیماری و غیره و غیره. پس استرس های مزمن رو از زندگی حذف بکنید. کمی سخته اما بعدش قطعاً راحت میشید. در کل برای بالانس هورمون تستوسترون اول از همه باید سبک زندگیتون رو زیر ذره‌بین ببرید. از خواب گرفته تا تغذیه، ورزش، کنترل استرس و حذف عادت‌هایی که مثل عادت‌های بدی مثل کورن، تا دیر وقت بیدار بودن، اینا همه اثر بدی میذاره. بعد از اون اگر نیاز بود با آزمایش و مشورت پزشک برید سراغ مکمل یا دارو. هیچ میانبری اما وجود نداره. هر راهی که فوری به نظر بیاد معمولاً یا بی نتیجه است یا همراه با آسیب‌های زیادی در بلند مدت. پس کار رو اصولی انجام بدید. این ویدیو رو برای پدر مادرها هم بفرستید که اگر پسر جوونی دارید میتونه به کارش بیاد. شما خانم ها هم اگر از این نکات استفاده کنید کمی تستوسترونتون بیشتر میشه و تا جایی که اثر بدی نداشته باشه میتونه براتون مفید باشه. اگر این قسمت براتون مفید بود با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری یادتون نره که حمایت کنید. دیگه همین. هر جا هستین تنتون سالم و دلتون شاد. موفق باشید. تا بعد.